زندگی در منزلی کهنه و بدون شرایط مساعد زیست برای رعنا رحیمова مادری 4 فرزند معیوب دیگر یک خاطره بیش نیست، زیرا اکنون آنها صاحب منزلی نوی دارای حجره‌های برهوا و تمام شرایط برای یک زندگی آرام و آسوده هستند. این هم باشد در یک از زیباترین بناهای پایتخت. کلید منزلی نو را به این مادری صاحب 4 فرزند وکیل مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه، صاحبکار وطنی و دیرکتور جمعیت دارای مسئولیت محدود سرمنزل محمود جان مرادوف از حساب انشاءات شخصی ساختمانش به انجام رسیده در حضور نمایندگان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه که به شادباشی صاحب ملک آمده بودند تقدیم کرد. صاحبکار این عملی خود را نمونه جانبداری و سهمگذاری در تطبیق عملی سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت دستگیری طبقه احتیاجمند جامعه و اقدامات نجیب و سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی ارزیابی کرد. یکی از صاحبکاران موفق پایتخت عزیزم شهر دوشنبه که زیر سیاست بهوشته رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی امروز توانستند در رابطه با دستگیری خود طبقه نیازمند اهالی خصوصا نفران معیوب امکانیت‌های فراخ را که پیش از همه برای زندگی موثر و در مجموع شرایط زندگی ارزنده که یک از هدف‌های اساسی برنامه پیش از انتخاباتی و در مجموع شعار حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان میباشند روی کار گرفتند و شاید از آن خیلی رویداد مهم هم از خانه‌های خیلی برهوای زمانوی که برای 3 عائله امروز در فضای خیلی با تنظیم و در شرایط خیلی سازگار تقدیم گردید و اون عائله‌ها امروز خوشبخت از آن هستند که در حقیقت در زمینه دستگیری بهوشته پیشوای معظم ملت پرزیدنت محبوب مردم شرق تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صاحب خانه‌های استقامتی گردیدند و باوری کامل داریم که این امکانیت‌ها این تشبس‌های سازنده صاحبکاران موفق کشور عزیزم تاجیکستان صاحب استقلال می‌توانند که دیگران هم پیروی نمایند. منزلی نوی این عائله که در سراغه کوچه عینی 50 کسر 51 ا جایگیر است از 3 حجره برهوا در مساحت 138 متر مربع عبارت بوده با تمام شرایط ضروری برای زیست و زندگی از قبیل اسباب و وسایل دلخوشی و روزگارداری، سر و لباس برای تمام اعضایان عائله و رخت‌های خوب با نظرداشت امکانیت‌های محدود داشته معیوبان تامین است. رحمت به این سردار دولت که امامعلی رحمان که همین ما تنبیزات‌های کمبغل‌های دستگیری کرده خیلی صاحبکار رو بچه کردن که پیشنهاد کردن که همین دستگیری کنید تو خیلی همین حاجی رفتن خونه دیدن خونه زندگی کتاکی من والبین بود پدرشون نیست خدا به شکر صد بارو شکر که همین کس دستگیری کردن هم خیلی شرایط‌های آباد زیبا برای فرزندوی من مهیا کردن. فاطمه عبیدووا ساکن دیگری شهر دوشنبه و با این عائله معیوب هم تقدیر است، زیرا او هم خود معیوب است و هم یک دخترچه معیوب را زیر سرپرستی دارد. امروز شادی این مادر تنها و فرزند دوسرویش را حد و کنار نبود، چرا که بعد سالیان زیادی بیخونگی اکنون سرپناهی دائمی یافتند. منزل قبلی فاطمه از یک حجره تنگ یکی از خوابگاه‌های شهر دوشنبه عبارت بود که به گفته خود او اصلا برای زندگی با نوبت امکانیت‌های محدود خود و فرزندش موافقت نمی‌کرد. حالا شادی این مادر از آن است که با دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان صاحبکاران و افراد سخاوت‌پیشه اقدام در حل مشکلات نیازمندان و معیوبان چون آنها می‌کنند. منزل نوی این عائله یک حجرگی و 67 متر مربع بوده با اسباب و انجام ضروری روزگارداری تامین است. زیبونیسا اکرم مادر 2 فرزند سیومین عائله بود که در دایره اقدامات نجیب صاحبکار در این روز صاحب منزل نو و زیبا شد. منزل نوی این عائله یک حجرگی و نزدیک 50 متر مربع میباشد. او هم قبلا استقامت کننده یکی از خوابگاه‌های شهر دوشنبه بود و تربیت 2 فرزند را در تنهایی پیش می‌برد. من اکرم زیبونیسا مادری تنها و بودم 2 فرزند نابالغ دارم. من شکرانه استقلالیت میکنم، شکرانه تینجی امانی تاجیکستان میکنم، شکرانه چونی پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان دارم که امروز من مادری تنها را صاحب خانه در کردم. من به حساب شکرانه میکنم که ما تنها نمیگذارم که ما میدونیم که مادری تنها بودن در چنین مردان بزرگ داره. شکر از اون. وکیل مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه برابریت جمعیت دارای مسئولیت محدود سرمنزل محمود جان مرادوف با قناعتمندی از شرایط و امکانات فراهم بوده در پیشبرد فعالیت صاحبکاری در پایتخت تاکید نمود که در آینده نیز از حساب بناهای ساخته شونده در حدود شهر در تامینات دیگر عائله‌های نیازمند و معیوب نیز سهم خواهد گرفت.
коре ки метавонад намунаи ибрат ба дигар соҳибкороне бошад ки имрӯзҳо дар бунёди биноҳои баландушонаи истиқоматӣ чӣ дар маркази шаҳр ва чӣ дар гӯшаву канори пойтахт машғул ҳастанд, зеро бо ин амал ҳам як оилаи соҳиби сарпаноҳ мешаваду ҳам дар татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат саҳми назаррасе гузошта мешавад.